I'm Aras, and in this video you will see me hitting the streets tonight, slinging some barbecue kebabs. Okay, make sure to watch this video till the end because you're gonna come across some stuff you've never seen before. Don't forget to hit that like button, subscribe us, and please drop us a comment. آشار خوب هستن چی گفتم چی گفتم قبلا با آشار و پینا با محمد اینا سر بساط همه تیم برداری کردیم که یوتیوب اینو بودن الان اگه اشکال نشته باشه خدمت This guy next to me is Shahryar, and this cart is Shahriyar's Kebabi. He's been grilling beef and veal kebabs for 14 years, serving people a proper dinner. That's him, with the edged hat, Shahriyar's signature look. آب داغویده چه تأثیری میذاره رو دوست به خاطر نچسبیدن به دستم نچسبیدن. حالا سبزی‌های زیر کباب چه تأثیری داره؟ کلاً زیر کباب سبزی میذاره برای نما بیشتر برای نما میذاره. I asked him so much about the kebabs that he said, take a few skewers, grill them on the barbecue for yourself, and then... کولر که گذاشتی کف دست فشار بدیم سرتاش هم میبندی شما یکی دیگر بگید بعدش من میام سراغ یکی دیگر همین کف دست تا انگشت کار میکنه با همین هم ناخون میزنی مثلا میگن خط انداختن متوجه شد. اوکی از وسط نگاه کن نه اینجا الان دست آب بزن دست قشنگ دی باز Guys, this is my first time skewering kebabs. So this experienced old men are telling me I'm making a lot of mistakes. So they take off the skewers I've put and adjust them. باید تا اونجایی باز بشه که من دیگه خط بدم باشه مدیریت بدم مدیریت بدم حالا اینجاش اونجاییه که باید خط بندازم آره خب چجوریه؟ همینجوری که گفتم با همین انگشت از بالا توضیح بده خوبه It's my first time. I'm sorry. He was teaching me how to heat the meat properly. It was a really tough job. I had to open my hand in a certain way and shape the meat. This is an art in itself. با من سیخ زدن شما رو ببینم خودم یه چند تا یه بزن یه بگی ببینم دستکش بده بیده دستکش بده اینجا بیده شه رایش چشم بچشم نه اوکی دارم دستکش تیا بازا تقریبا هر چیز شلاقی بزنی که کن چند تا بزنم تقریبا 4 تا 5 تا نه من بابا بعدا نکن شونه می کچو عمله بزرگ نگو حسین کسی منو نگاه کن یه بار دیگه خراب کنی کم میخوریه چرا باید باشه بزنید چرا شاگرد میشونی که استاد بشی اون شاگردی کنی کم بخوری و این کنی میشین باشه بکنی آره میشین باشه بکنی یعنی اوکی اوکی برافو اوکی زمزمان بکن بگو جای کباب آی کباب
آی کبابه دل بی دلبر کباب برای این الان از این خوبه الان احسن باشه سید از این چازی کاملمون درست کنم یه بیشه ما میشیم مرسی یه بقیده میشیم یه بیشه آیا هر جوری راحتی بشیم عجل نمو They were very meticulous about the skewering. I had to put on gloves and sit beside them. I was a member of that team for the night. Older and more experienced folks who have spent a lifetime in the professions. نه خوبه اینجا برای دوربین رو بهتر This is a hard work هر سال اینجا جشن میگیرم برای این کباب جدی؟ اینایی که اینجوری هم چیکار کنن؟ اینایی که اینجوری هم چیکار کنن؟ من میگم این ستاره بگیم هیچ کار نداره هم وصله بودی اصلا حل فهم شاکرم اینم بالد نبوده ما اینه بهش یاد دادم چه؟ بالد نبوده خودش استا نبود؟ نه آه استا میشه دیگه بعد من یاد دادم یا اون 5 تا دیگه یادم یک دو سه چهار پنج راسته گوسفند داره؟ راسته گوسفند راسته گوسفند دل کباب دیگر کباب دل بی دلبر کباب دل بخور غصه نخور غصه دلو پیر میکنی اگه شادی نباشه غم آدمو پیر میکنی دل کباب جگر کباب دل بی دلبر کباب شما هم نخونید دیگه نه مردم همشون بلدن میگم بلد Okay, it's a really hard work. When the cart is in the back alley, they say it's a lucky operation. Once the meats are skewered, they take the cart to the street and grill the meats. Now they say we've taken the cart up. اینا هم پایین میزده سلام سلام بیا بالا میشه بیا خدای امید تو بیا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم یا رسول الله خدای تو خدا رو برس الان بیتی جای آبم چه کن علی آقا تو چرمه منو بده علی علی یه چرمه باره علی میشه بودم دیگه علی یه چرمه باره علی
آقا بیا اینو بگیر مهندس بیا بیا اینو بگیر اینو بگیر Still, the job is incredibly tough, especially when I'm standing in front of the fire and grilling the skewers right there on the street. It was hardest work I've ever did in my life, really. نوکرتم جانتم میمیرم قربانم نوکرم خوبی شکر خدا ترک بدهی شیش تا گوش بدهی شما سه تا گوش دو تا گوشت جیگه داشتیم گوشت عجیه نم بده خانواده همون دیگه الان این یه دونه رو ببر برای اون میز آقای کباب بذار ماجی کنو بذار اینجا بده به آقا آقای خدمت مرسی آره نمازی بذار اینجا برو بذار اینجا بده به آقا میافتی It's a really hard work. اون بیشتر ایرانی ها میبینن خب ما بیشتر بعد پیجه ما بیشتر توریست ها میبینن Sweet food, sweet meat. This name is sweet meat. Kidney of a cow, and this is, well, I don't know what this is. Chicken, it's a chicken. خدا یه چیز بردارم. Let's do. Oh, نه فکر کنم که بیا بذار بذار to be in this sort of position now, and he goes for a goal. But I think that was touched by Mike Mignon. Glory save by Mike Mignon to thwart Domenico Verratti. Lovely ball by Lorenzi to pick out Tonyan. And Andy Minamonti ahead. Tonyan goes alone. And Mignon got himself behind the ball. برو به موزه برو وایسا آقا کباب درسته بپز یا کباب نه فکر کنده بودن اینجا نه فاصله نگیر بیا جلو آره دید داشته باشه که کباب نسونی درست مردم تبید بده
آقا بعد برشته کنی برشته نشه مشتری نمیاد آقا درست بپزی کارت فعل می‌کنی میری اینجا وایسادی اینجوری مقال نگاه کنی نیست که خنده هم نکن الکی خنده هم نمی‌کنه کارت بکن There it is, a chocolate, and he's telling me not to love and get to work. Very serious. The real atmosphere of working with such a cart and kebab place is just like that. Rough and full of seriousness. خودم ممنون بادا مبارک بادا انشالله مبارک بادا خیلی بادا نمید باید مبارک بکنم آره ما دوتا This is the meat of a cow and I want to eat right now. It's the best taste Oh my god, it's so tasty. This is so tasty, man. Meat of a lamb. It's meat of a lamb. This is awesome. خدافظ خدافظ اما جد خدافظ قصدنم خیلی ممنون. خسته نباش. خدافظ خسته نباشی خسته نباشی خیلی ممنون. خیلی ممنون. خسته نباش. Okay guys, I hope you enjoyed watching this video. Be sure to follow us.